فیلم فسیل، فیلمی در ظاهر تاریخی، خانوادگی و کمدی محصول سال 1400 کشور ایران است. این فیلم به کارگردانی کریم امینی، تهیه کنندگی سید ابراهیم آمریان و نویسندگی کریم امینی است. تو این ویدیو به رکوردهای فیلم فسیل و تاریخ اکران آنلاین این فیلم میپردازیم. با ما همراه باشید. داستان این فیلم درباره 3 خواننده در دوره انقلاب است که هر کدام پس از گذر زمان دچار تغییراتی میشوند. رکوردهای فیلم فسیل: در 19 مرداد 1402 تعداد مخاطبان فسیل از رقم 5,330,000 نفر عبور کرد و این فیلم توانست بعد از 14 سال رکورد مخاطبان فیلم اخراجی ها 2 را بشکند و پربیننده ترین فیلم تاریخ سینمای ایران در سال اول اکران شد. فسیل پس از گذشت 285 روز از اکران خود توانست با 7 میلیون مخاطب به رکورد فروش 300 میلیارد تومان برسد. تاریخ پخش فیلم فسیل: تاریخ پخش احتمالی فیلم فسیل در اواخر اسفند و یا اوایل فروردین 1403 وارد مرحله اکران آنلاین خواهد شد.